سلام دوستان، به چنل رالیشو خوش اومدید. من امیرم. توی این ویدیو به این میپردازیم که بچه‌ها چرا مورینیو برای رئال مادرید انتخاب شد و پرز مناسب ترین گزینه نسبت به گزینه‌های دیگه مثل مارسکا، پوچتینو و یورگن کلوپ انتخابش کرد. مناسب تر میدونه. مورینیو آدمی که آقا من میگم این بازیکن آقا من میخوام، تو باید بگیریش، نگیریش میگه من بازیکن ندارم، فردا قراردادمو لغو میکنی، خدا نگهدار من میرم. مورینیو همچین آدمی. ولی وقتی دید تیم داره جواب میده پرز، اعتمادش زیاد شده نسبت به مورینیو، برای همینه که حاضر دیگه براش پول خرج کنه. دیگه مثل بقیه مربی‌ها نمیگه آقا من اینو میخوام، مربی میگه اینو میخوام، پرز میگه نه تیم تکمیل، میره براش میخرتش، چون بهش ایمان داره، چون بهش اعتماد داره. اصلی ترین این دلیل ها چی بود بچه‌ها؟ کنترل رختکن. خب بهتون من اول ویدیو گفتم که خب ما یه مربی رو میگیریم و ازش یا تاکتیک میخوایم که اولویت اصلیمون از آوردنش تاکتیکه، یکی میگیره اولویت اصلیش از آوردنش نمیدونم کنترل رختکنه، یکی رو میگیره اولویت اصلیش براش جمع کردن اسکواده. اولویت اصلی برای ما نه تاکتیک نه جمع کردن اسکواد. اولویت اصلی برای گرفتن مورینیو برای ما کنترل رختکنه. تیم ژابی پرز ازش حمایت نکرد. چرا؟ ژابی گفت آقا وینی یا به حرف من گوش میدی یا میذارمت نیمکت، به سبک من تو این بازی نمیخوری میذارمت نیمکت. پرز ازش حمایت کرد؟ نه نکرد. گفتش که آقا باید وینی بازی کنه، من نمیدونم وینی باید بازی کنه. به ژابی گفت، ژابی گذاشتش تو وینی هم قدرت گرفت، گفت آقا من که حالا دیگه بازی میتونم بکنم، ببینم کی میخواد چی بگه، گن خورد تو رختکن.